3. سقوط مرگبار هوایی که جهان را در بهت فرو برد و جان صدها انسان بیگناه را گرفت. 1. فاجعه فرودگاه تنریف در سال 1977 بزرگترین حادثه هوایی جهان زمانی رخ داد که دو هواپیمایی بوئینگ 747 در مه غلیظ باند فرودگاه جزایر قناری به هم برخورد کردند. این برخورد مرگبار جان 583 نفر را گرفت و یکی از تلخ‌ترین روزهای هوانوردی را رقم زد. 2. پرواز ایران ایر 655 در سال 1988 یک فاجعه تلخ که هنوز در یادها مانده، زمانی که یک هواپیمای مسافربری ایرانی توسط نیروی دریایی آمریکا سرنگون شد. متأسفانه این حادثه جان 290 نفر از جمله 66 کودک را گرفت و هنوزم که هنوزه در مورد دلایل این فاجعه تلخ ابهامات زیادی وجود داره. 3. پرواز مالزی 2014 MH17 این پرواز که از آمستردام به کوالالامپور در حرکت بود بر فراز اوکراین که آن موقع درگیر یک جنگ داخلی بود مورد اصابت موشک قرار گرفت و همه 298 نفر سرنشین آن کشته شدند. این حادثه به یکی از تراژیک ترین نمادهای جنگ در دوران مدرن تبدیل شد. خاطره قربانیان این حوادث تلخ همواره در قلب‌های ما زنده است و با خانواده‌ها و عزیزانشان در این اندوه بی‌پایان سهیم هستیم.